امروز ادامه درس برنامه ورد است که قبلا ما درباره ورد بعضی چیزایی که ضروری بود یعنی چیزای ابتداییش معلوماتی رو کردیم. حالا میم درس خود را از دساتیر بعدی برنامه ورد چی میکنیم شروع میکنیم. اولتر از همه را باز میکنیم، در اندشته میکنیم ون ورد و انسر میکنیم. برنامه ورد ما شما چی میشه؟ باز میشه. قبلا تا هم معرفی کردیم و چیزایی که ضروری بود برای شما وضاحت دادیم. میم بالای نیو کلیک میکنیم. از قسمت نیو ما میتونیم یک صفحه جدید یا یک دکومنت جدید در برنامه ورد چی کنیم؟ ایجاد کنیم. وقتی که صفحه جدید ایجاد شد، این حال ما شما ساختار برنامه ورد با وضاحت دیده میتونیم یعنی واضح دیده میتونیم. از این قبل از اینکه ما شروع کنم از منوی فایل و به ادامه نیو و پیش بریم، میخوایم ساختار برنامه ورد را به صورت مختصر برای شما معرفی کنم. دوستای عزیز، این قسمت را که شما میبینید به نام Customize Quick Access Toolbar یاد میشه. Customize Quick Access Toolbar به خاطر یاد میکنند که یعنی بعضی دساتیر یا کامنت هایی که در برنامه ورد بسیار ضروری میباشه که ما امروز از استفاده میکنیم، میتونیم در اینجا بگنجانیم و از چی کنیم استفاده کنیم یعنی در مقابل چشمای ما باشه که درباره از این مینو به شکل مختصر و مفصل معلومات در آینده ها برای شما ارائه میکنم. قسمت دیگه که در موضوع که من میبرم هایلایت سفید برای شما نشان میده. این به نام تایتل بار یاد میکنه که عناوین صفحه های برنامه‌ای که ما شما سرش کار میکنیم در این قسمت برای ما شما چی میشه؟ ظاهر میشه. البته نام دکمنت صفحه برای ما شما در اینجا ظاهر میشه. طور مثال من میایم از قسمت میگم سیو، فایل خود را در کامپیوتر خود میخوایم سیو کنم در هر قسمتی که میخوایم. مثلا میخوایم در قسمت دسکتاپ به نام میبینید که تایتل بار ما شما به نام چی تبدیل شد؟ کرنت تبدیل شد. در این قسمت ما میتونیم بعضی چیزایی را که ما اطلاعاتی را که ما داریم در این قسمت چی کنیم؟ سرچ کنیم. تا مثلا یکم کلمه، یکم صفحه، هر چیزی که بخوایم در ما شما سرچ کردن میتونیم. این قسم الان اکتیویشن کد ویندوز میه. اگر اکتیویت کرده باشید اینجا برای شما اکتیویت نشته میشه یا هیچ نشته نمیشه و اگر در ایمیل لاگین شده باشید اینجا ایمیل شما رو چی میکنه؟ نمایش میده. اینی سه بتن به نام کلوز بتن و ماکسیمایز بتن و مینیمایز بتن یاد میشه که هر سه از این در مجموع به نام چی یاد میکنن؟ این وظیفه کارخانگی شما باشه. اگر جواب دادتان هستم و اگر نتانستید تا اینجا ما بر شما جواب میدم. میم قسمت بعدی در قسمت فایل کلیک میکنیم. اون باشه قبلا ما شما مطالعه کردیم. میم بالای نیو کلیک میکنیم. نیو را گفتیم که از این قسمت ما میتونیم یک صفحه جدید یا دکمنت جدید ایجاد کنیم. از قسمت اوپن ما فایل هایی را که قبلا ذخیره کردیم یا دکمنت های قبلا ذخیره کردیم میتونیم باز کنیم. چه قسم طور مثال در این قسمت برامون نشان میده که این فایل هست که قبلا ما شما چی کردیم باز ذخیره کردیم، اینجا برامون نشان میده. نه اگر در این موقعیت نبود میخوایم براوز کنیم در مای کامپیوتر میتونیم از قسمت براوز کلیک کنیم، بالای مای کامپیوتر بریم، فایل ما در هر قسمتی که باشه بازش میکنیم. چون فایل ما پروتکت است ما پسوردش میدونم برامون چی میشه؟ باز میشه. قسمت دیگهش میم در قسمت اینفو. از قسمت درباره همین دکمنتی که فعلی ما سرش کار میکنیم معلومات به مختصر برای ما شما میده و در قسمت ما میتونیم بعضی دساتیر دیگه داره که هر کدام از اونها رو چی کنیم دانه در مورد مطالعه قرار بدیم. قسمت اول میم سر protect document always open read only میگه که این همین دکمنت مثلا من نشته میکنم مساوی RND یا رند میگم این همین دکمنت ما را هر زمانی که ما دوباره باز میکنم به شکل چی برام باز کنم؟ به شکل ریداندی برام باز کنم. یعنی تنها خواندن بتونه هر کسی که بازش میکنم و دیش تغییرات آورده نتونه. وقتی که کار کردم ما سیو بگیم میرم کلوز میگیم. از این قسمت فایلی که به نام کرنت ما شما ذخیره کردیم پیدا میکنیم و بازش میکنیم. وقتی که باز کنیم برام میگه که میخواد به شکل ریداندی باشه. اگر ما در تغییرات بیاریم زمانی بخوایم سیو کنیم برای ما شما اجازه باید
نداره. وقتی که سیو میگیم برای ما شما اجازه نمیده، چون فایل که ما اینجا آمدیم در قسمت اینفو با شکل چی گفتیم؟ to prevent accidental change protected document کلیک میکنیم، میگیم always read only و سیو میگیم، میبریم. زمانی که ما رو باز میکنیم باید با شکل چی باشه؟ read only باشه. اما تغییرات میارم و سیو میگیم، برای ما باید اجازه نده، اما این فایل ما به شکل ریدانی فعلا ذخیره نشده. بنام دوباره میم امتحان میکنیم، بالا اینفو کلیک میکنیم، میبینی با شکل ریدانی ذخیره نشده، میگم always read only. این حال چی شد؟ ذخیره شد و سیو میگیم. حالا که ما فایل آواز کنیم برای ما آپشن ریدانی برای ما میگیم yes. زمانی که ما بخوایم دی تغییرات بیارم و کنترل و بیم اینجا فایل بگم همین تغییرات دی سیو شد، برای ما اجازه نمیده، میگه فایل تونه در قسمت دیگه ذخیره کنیم. بعد از این میایم در قسمت اینفو، بالا می کلیک میکنیم encrypted with password. هر با خواسته باشیم همین فایل ما رو به شکل پسورد پروتکت کنیم یا محافظت کنیم، میتیم یک پسورد برش میتیم و اوکی میگیم، جو میبریم. سیو اجازه نمیده به خاطر به شکل ریدابلی است. خب ما میگیم من میره از قسمت به مثلا میگیم برنامه دیگه current 2 دستا بگیم سیو. اینا اگه ما به فایل کرنت خود رو باز کنیم پسورد از ما شما میخوایم و شکل ادامه میرم باید چی گفتیم باز کنیم. یا میم در یک قسمت پس دوباره این فایل خود رو باز میکنیم، میگیم یه سوال میگیمش، میم از این قسمت اول اینفو ای را چی میکنیم، میگیم از این شکل برای سیو میگیم، پس دوباره بازش میکنیم، باز قسمت فایل میم از قسمت فایل که آمدیم در قسمت اینفو نشته است پروتکت داکومنتش برای ما شما مشکل encrypted پسورد خواندیم restrict editing برای ما بعضی فایل ها را چی میکنه غیر فعال میسازه، بس تصادیر در برنامه وورد یعنی restrict limit formatting شده limit که allow only this type of document و start enforcement yes enforce protection میتونیم protection شو بدیم. یک دو سه وقتی ما فایل رو باز کنم اول protection داره دیگه تغییرات آورده نمیتونیم. میبینی چی هست برای ما؟ بعضی آپشنایش غیر فعال است، چون ما از قسمت آمدیم در قسمت اینفو استرکتینگ چی کردیم؟ فعال کردیم. وقتی که سیو کنیم غیر فعال میشه. این حالا که بیم برای ما شما مشکل ایجاد نمیکنه. در قسمت بعدی از یکی از برنامه restrict access صلاحیت میتیم restricted access confidential all employee and high confidential all employee. فعلا access نداره restricted access ما فعال کنیم. بسیار بعد محدودیت ها بارش confidential یا بعضی employee باید چی باشه؟ با شکل confidential یا با شکل راست باشه. high confidential all یا با شکل بسیار عالی چی باشه میتونیم انتخاب کنیم. از قسمت که کدام جنبه عملی خاصه نداره. از دیجیتال سیگنیچرز هر وقت خواستم بشیم یک امضای دیجیتالی وارد برنامه صفحه خود بکنیم باید با شرکت مایکروسافت قرارداد داشته باشیم یا در یک از کمپانی های مایکروسافت امضای خود رو به صورت آنلاین ثبت کرده باشیم باید رو میتونیم به صورت دیجیتالی وارد صفحه وارد خود بسازیم. مارک از فاینالز یعنی تمام کارهایی که ما انجام دادیم میگم خلاص شده. همین صفحه کاری ما باید مانیتور بنان مارکت فاینال میگم هر کسی که باز کنه میفهمه که این صفحه چی شده با کلی کارش انجام داده شده. قسمت سیو داریم، فایل خود را سیو میکنیم با یک نوع مثلا مثال جمعه فایل آواز میکنم از قسمت فایل میگم نیو یک داکومنت جدید یک چیز نشته میکنم میگم فایل سیو. وقتی سیو کردم میگه در کدام قسمت میخوای سیو کنی اینجا برای ما شما نشان میده. فولدری که باز کنید ایشون برای ما نشان میده تو فولدرهایی که هست یا در خود کامپیوتر یا نمیم براوز میکنه در موقعی خود خواسته باشه. ما وقتی که سیو کردیم با انواع مختلف فرمت ها میتونیم سیو کنیم به شکل ورد داکومنت یا ورد مک رینبل
ورد 97 2003 بیمانوس که اگر به این ورژن های سابق هم که سیف کنیم میتونیم این فایل در ورد 97 2003 چی کنیم باز کنیم. تمپلیت به شکل تمپلیت، به شکل ماکرو، به شکل ورد 97 تمپلیت، به شکل پی دی اف، می فرمت های متفاوت است ما شما میتونیم سیف کنیم. یک کدام تک سیف تمنیل به شکل تمنیل می برم ذخیره کنیم. ماپ نیتورک درایو یک از نیتورک درایو ها ماپش میکنه. سیو آپشن باز آپشن هست که سیو میشه که باز در آینده ها برای شما معلوماتی را میکنه. جنرال آپشن باز آپشن های عمومی است. تمام مثل پاسورد اوپن، پاسورد مودیفای میتونه برش چی کنیم بگین جانیم. و کمپرس پیکچر و به شکل تصویر هم میتونیم چی کنیم کمپرس. نمیگه مالی را کار نداره. سیو از اینی کار میکنه، اما تفاوتش با سیوی است که سیو از یک فایل ما میتونیم با چندین نام متفاوت ذخیره کنیم، اما در سیو فقط یک فایل با یک نام میتونیم ذخیره کنیم. میمانیم بخش پرینت است که وقتی بالاش کلیک کنیم پرینتر برای ما دستاطیر پرینتر باز میشه. از قسمت اول پرینت خود انتخاب میکنیم. به قسمت کپی اسکنش از یعنی با چی تعداد کپی میخوایم از یک ورق پرینت شود انتخاب میکنیم. پرینت آل پیجز تمام صفحات رو ما پرینت میکنیم. پرینت سلکشن اما قسمتی را که انتخاب کردیم اما رو برای ما پرینت میکنیم. پرینت کارنت پیج در صفحه‌ای که فعلا کرسر ما قرار داده یا استریم اما رو چی میکنه برای ما پرینت میکنه. کاستم پرینت به شکل دلخواه از کدام صفحه تا کدام صفحه برای ما پرینت کنه انتخاب پرینت مارکاپ یا نشانه هایی که باشه رو برای ما میکنه. آن پرینت اول پیجز تنها صفحه تا یک، 3، 5، 7، 9، 11 رو برای ما پرینت میکنه. only print event pages خدا کنه 2000 صفحه داشته باشیم. صفحات جفتش پرینت میکنه. خدا کنه 3000 صفحه داشته باشیم. صفحات تاقش رو پرینت میکنه. صفحات جفتش ایونت میکنه. دیگه قسمت نشته است پیجز. اینجا ما شما میتونیم ذکر کنیم که کدام صفحه رو برای ما شما چی کنه پرینت کنه. نمبر صفحه پرینت وان سلاید یک طرفه برای ما شما پرینت کنه. پرینت بوت سلاید دو طرفه. print on both sides, and it is flip page on short edge. Manually print on both sides به شکل مانوالی ما میتونیم با دو طرف شیر کنیم. collected به شکل منظم برای ما پرینت کنیم، به شکل غیر منظم. اول از یک تا میگیره، بعد از دیگه دو میگیره، بعد از دیگهش میگیره. اما یک دو سه متومیره. اول از صفحه اول یک دو، بعد صفحه دو میگیره، بعد صفحه سه. اما یک اول از صفحه اول مکمل کلش میگیره، بعد صفحه دو مکمل کلش میگیره. به شکل منظم غیر منظم و منظم. پارت اینترنتشن صفحه را با کدام شکل برای ما شما پرینت کنه به شکل استاده یا افتاده. لیتر فرمت صفحه ما شما چی است؟ لیتر است، لیگل است، A4 است، اکسیج هر رقم که صفحه ما ورقی که ما شما میتونیم پرینت کنیم با منوعیت ورق باید چی کنیم اینجا انتخاب کنیم. باشه صفحه را اینجا انتخاب میکنیم. چند صفحه را یک صفحه برای ما شما پرینت کنیم اینجا انتخاب میکنیم. در قسمت شیر هر که خواسته باشیم این فایل با کسی شیر کنیم میتونیم استفاده کنیم، اما شرطش است که باید اینترنت باشیم. فیدبک اگر کنم فیدبک میخوایم میران کنیم بگیم I like something این فیدبک است میتونیم برای نفر میدونیم دکومنتش برش چی کنیم روان کنیم. قسمت آپشن میباشه که داریم دایره چی میکنیم معلوم مطالعه قرار بدیم. امید که معلوماتی رو که هم شما شریک ساخته مورد صنایع ما شما قرار گرفته باشه بنابراین جهت انکشاف ترقی و پیشبرد چنل یوتیوب که به خاطر پروگرام های کامپیوتر ما ایجاد کردیم مصرف به کمک آموزشی شما داریم که چنل یوتیوب ما یا ویدیو های بدیش بندازیم. لایک، کامنت، سابسکرایب و شیر تا بتانن دیگران که ضرورت به تشریح برنامه از خود استفاده کنند.